سلام دوستان، خوش آمدید در یک ویدیو دیگه. ما در این ویدیو در مورد درآمد افیلیت مارکتینگ سایت تیمو صحبت میکنیم. ما هفته‌های گذشته دو ویدیو در مورد افیلیت مارکتینگ سایت تیمو گذاشته بودیم و در این ویدیو میبینیم که ما چقدر تونستیم درآمد کنیم. ما در این هفته تقریبا حدود 250 یورو درآمد کردیم که سایت تیمو حدود 20% پرداخت کرده و باقی ماندهش در روزهای بعدی پرداخت میکنه. خب دوستان عزیز، این ویدیو را لایک، شیر و همچنان کانال ما را سابسکرایب بکنین که حالا میبینیم که چگونه شما هم میتونین درآمد بکنین. دوستان عزیز، لینک افیلیت پروگرام تیمو را زیر ویدیو در بخش دسکریپشن براتون ماندیم. شما میتونین روش کلیک بکنین. بعد از اینکه روش کلیک کردین چنین صفحه باز میشه و شما در صفحه افیلیت میباشین. زمانی که محصولات تیمو را شما به دوستایتان معرفی میگیرین 5% الا 20% برای شما کمیشن میده. و زمانی که دوستانتان اپلیکیشن تیمو دانلود میکنه در ازای هر دانلود 4 یورو برای شما میده و همینطور شما برای شما کمیشن های بیشتر پرداخت میکنه و شما قدم به قدم پیش برین این کمیشن ها بالاتر شده میره. زمانی که شما کمیشن دریافت میکنین در اینجا برای شما نمایش میده که چقدر شما تونستین درآمد داشته باشین. بعد از او شما ودرا میتونین توسط پیپال، بانک و چندین گزینه های دیگه وجود داره که شما میتونین باز ودرا بکنید. و همچنان در قسمت پایان میاین این لینک ها وجود داره. زمانی که روی این لینک ها کلیک کردین شما این را کاپی کرده میتونین و توسط شبکه های اجتماعی به اشتراک میمونین تا دوستان و کسایی که شما را فالو میکنه یا شما را میشناسه اونا کلیک میکنه و زمانی که استفاده کرد برای شما کمیشن میخواد. خب دوستان عزیز، این یک بخش از افیلیت پروگرام تیمو بود و بخش دوم انوایت افیلیت است که ما استفاده میکنیم. شما وقتی وارد این بخش میشین میبینین که لینک در قسمت پایان وجود داره. زمانی که این لینک شما همراه دوستانتون شریک میکنین وقتی اونا وارد پروگرام میشه برای شما هم کمیشن میده و هم کردیت میده. خب ما میبینیم که چقدر دوستان ما در اینجا وارد شده. حدود 15 الی 20 دوست ما وارد شده که در ما حدود 232 یورو داده که میتونستیم فقط 22 یورو زیره ودرا کنم توسط پیپال. و شما زمانی که هر مقدار که فعالیت میکنین همونقدر عاید بیشتر میتونین و میتونین که ودرا بکنید. خب دوستان عزیز، کانال ما سابسکرایب بکنید و همچنان ویدیوی ما لایک بکنید. در ویدیوی بعدی میبینیم که چگونه میتونیم توسط افیلیت مارکتینگ تیمو یا دیگه افیلیت پروگرام ها چگونه بتونیم توسط پینترست، تیک تاک، فیسبوک و دیگه شبکه‌های اجتماعی درآمد داشته باشیم. تا ویدیوی بعدی موفق و پیروز باشید.